اگه تو هم رشته حسابداریه و داری برای آزمون هنرآموز حسابداری تو آزمون استخدامی آموزش مطالعه میکنی، باید بهت بگم که تو این پست قراره یک تست با اهمیت از قسمت پودمانی اول حسابداری خرید کالا حل کنی. بنابراین تا آخر این پست همراه ما باش و اگه از اکسپلور ما رو تماشا میکنی حتما ما رو فالو کن. قطعا از خودت میپرسی تو حسابداری خرید کالا چه موضوعی با اهمیته و قراره رو چه نکته‌ای سوال بدن. توی سیستم حسابداری خرید کالا ثبت دائمی و ثبت ادواری بسیار با اهمیت. حالا بریم این تست‌ها با هم حل کنیم. کدام گزینه نادرست می باشد؟ دقت کنین. الف، در سیستم دائمی. سیستم دائمی چه نوع سیستمی؟ سیستمی که ما دائما داریم موجودی انبار رو رصد میکنیم. سیستم ادواری در آخر دوره موجودی رو میشماریم و در آخر دوره از بهای تمام شده کالای فروش رفته محاسبه میشه. خب در سیستم ثبت دائمی روش میانگین سریع یا متحرک. ببینیم ما دو تا میانگین داریم، میانگین وزنی واسه سیستم ادواری، میانگین متحرک واسه سیستم دائمی و دائما قیمت تغییر میکنه. پس از هر خرید جدید قیمت میانگین جدیدی محاسبه میگردد. کاملا این گزینه درسته. هر باری که تو سیستم دائمی من خرید میزنم موجودی انبارم یه قیمت و یه میانگین جدیدی به من میده. خب بریم گزینه ب. در سیستم ثبت ادواری اطلاعات مربوط به بهای تمام شده کالای فروش رفته در دفاتر به هنگام، نه دوستان، تو سیستم ادواری من زمانی میتونم بهای تمام شده کالای فروش رفته محاسبه کنم زمانی که انبارمو بشمارم، یعنی آخر دوره. بنابراین وقتی که دنبال گزینه نادرسته، گزینه نادرست پیدا شدش. حالا بریم جیمو ببینیم. کارت حسابداری کالا در سیستم دائمی به منزله حساب معین موجودی کالاست. کارت های حسابداری تو انبار همون کاردکسه، همون برگه‌ای که وارده داره، صادره داره و موجودی داره. بنابراین این گزینه هم گزینه صحیح ماست. گزینه دال، در سیستم ثبت دائمی شمارش واقعی موجودی ها برای محاسبه موجودی ها ضرورت نداره. چرا ضرورت نداره؟ چون من دائما دارم انبارم رصد میکنم، نیاز نیست انبارم دائما بشمارم. باید توی سیستم ادواری برای محاسبه بهای تمام شده کالا فروش رفته حتما موجودی انبار رو بشمارم تا بتونم بهای تمام شده رو به دست بیارم. اگه تو این پست تونستم به دانسته هاتون اضافه کنم، لایک کردن این پست یادتون نره و حتما این پست ها برای دوستاتون که دارم برای آموزش مطالعه میکنن ارسال کنید.